به نام خداوند بخشنده و مهربان. هم‌دیاران عزیز، روز شما بخیر در هر کجایی که باشید و در هر وقت و ساعتی که این صحبت ما را تماشا میکنید. و قبل از شروع موضوع از یک شما عذرخواهی میکنم که یک کمی تأخیر در آغاز برنامه شد، چون برنامه‌های آنلاینی همیشه این گونه مشکلات را دارند و برنامه ثبت شده آسان‌تر است که از قبل ثبت می شود و پخش می شود، اما در برنامه آنلاینی مشکلات اینترنتی هست، تکنیک هست و بعضا از یک کانال به کانال دیگر پیوست شدن هست. خب، موضوعی که امروز برای صحبت با شما انتخاب کردیم موضوع خیلی مهمند و دوستان برادران از داخل از بیرون با ما نوشتن، خواهش کردن که اطراف این موضوع ها صحبت داشته باشیم و ده ها موضوع های دیگر رو برای ما فرستادن، اما ما چرا این سه موضوع را برای امروز انتخاب کردیم؟ هم برای اهمیت این موضوع ها و هم برای اون که هستن بعضی موضوع هایی که به وقت دیگر امانند زیاد کهنه نمیشوند، اما این موضوع ها میتوانند از لحاظ وقت زمان یک کمی مهلتشون بگذرد. البته هر کدام از این موضوع ها اون ارزش دارند که ما درباره‌شون برنامه علاهیده کنیم. برای مثال موضوع زندانی های سیاسی خودش یک موضوع، یک مشکلی بسیار عمده کشور ما هست که به تقدیر هزارها نفر و هزارها خانواده ربط دارد و یکی از واقعا هم داغ‌های جامعه ما هست. موضوع بدخشان یا منطقه‌های دیگر، موضوع فرهنگی، آثار تاریخی کشورمان، اینا هر کدامشون ارزش اون دارد که علاهیده درباره آن صحبت شود، اما چون اونقدر موضوعات زیادن، اونقدر مشکلات در کشور زیادن، اگر ما برای هر کدام از این موضوعات علاهیده صحبت کنیم شاید لازم شود که دیگه هر روز بیایم با مردم صحبت کنیم، اما چون صحبت‌های ما معمولا هفته یک بار یا دو بار هست، ما مجبور میشویم که این موضوع را با هم یک جا در یک پیوستگی صحبت کنیم. خب، شروع میکنیم از موضوع اول، زندانی های سیاسی. دوستان گرامی، بیاید یک بار درباره موضوع زندانی های سیاسی یک کمی عمیق‌تر و شفافتر صحبت کنیم. تمام گزارش های بین المللی، رسانه ها می نویسند، می گویند که در تاجیکستان زندانی های سیاسی هستند. سازمان ملل، اتحاد اروپا، کمیته های گوناگون زیر کمیته های این ساختارها، سازمان های دفاع از حقوق بشر، رسانه های خارجی نه تنها میگن در تاجیکستان زندانی های سیاسی هستند، بلکه نامی آنها را میارن، معلومات های مشخص میارن. حتی بعضی از سازمان های صلاحیتناک مثل سازمان ملل که بالاترین سازمان بین المللی در جهان است، با قرار ویژه خود در کمیته سازمان ملل عاید به حقوق بشر رزولوچه قبول کرد و توصیه به حکومت تاجیکستان داد که اینها زندانی سیاسی هستند، بیگناه زندانی شدند و باید آزاد کرده شوند و با آنها جبران پرداخت کرده شود. باید گفت که تاجیکستان یگانه کشوری هست که 15 پرونده زندانی سیاسیش در حد سازمان ملل رفته است. تا به حال حتی کشورهایی که صدها میلیون و حتی میلیاردها اهالی دارند به این مقدار زندانی سیاسی ندارند که در سطح سازمان ملل و دیگر سازمان‌های بین المللی مطرح شده باشد و نسبت آنها قرارهای قبول شده باشد. اما تاجیکستان خود با همون 9 میلیون اهالیش الکی نسبت 15 نفر زندانی سیاسی در سطح آن قرار قبول شد. اما حکومت تاجیکستان هیچ وقت اعتراف نکرده است و مسئولین حکومت تاجیکستان، حتی وکالتدار حقوق بشر در تاجیکستان که باید یک نهاد مستقل باشد و وظیفه‌اش هم حقوق بشر را حمایت کردن باشد، چون از طرف حکومت باز همون چیناونیکا تعیین میشوند و گوش به فرمان حکومت هستند، باز هم تکرار میکنن، حتی با نیم زبان هم اعتراف نمیکنن که در تاجیکستان زندانیای سیاسی هستند. اما آنه که تاجیکستان، حکومت تاجیکستان اعتراف نمیکند برای هیچ کس دلیل نیست، نه برای مردم تاجیک، نه برای سازمان های بین المللی و نه برای ما و پیوندان زندانی های سیاسی. در مجموع اگر ما حکومت تاجیکستان را یک طرف بدانیم که میگوید زندانی سیاسی نداریم، دیگر جهان را یک طرف از سازمان ملل تا اتحاد اروپا تا سازمان های حقوق بشر و ملت تاجیک همه اعتراف دارند که در تاجیکستان زندانی سیاسی هست
و حالا حکومت تاجیکستان خود را در اپوزیسیون در مقابل جامعه جهانی گذاشته است و با همون پررویی همیشگی تلاش میکند متقاعد کند همه را که در ما زندانی سیاسی نیست. اما خود مفهوم زندانی سیاسی چی است؟ زندانی سیاسی کسی را میگن که برای عقیده، برای فعالیت سیاسیش، برای اندیشه هایش، برای عضویتش در این میان حزب سیاسی، تشکیلات سیاسی یا موقع های سیاسیش مورد فشار، تعقیب و زندان قرار میگیرد. و البته حکومت های دیکتاتوری وقتی که سیاستمداران را زندانی میکنند، برای آنها یگان بهانه درست میکنند. مثلا نوالنی را وقتی که در روسیه زندانی کردند، گفتند که او در وقتی که باید که می آمد در حکم شرطی داشت، اسلامی داشت، باید که خودش رو رجیستراسیون میکرد، در صورتی که در آلمان بود و تبابت میگرفت. و بعد که زندانیش کردن گفتن که ما برای فعالیت سیاسیش کار نداریم، برای گناه‌های دیگرش رو زندانی کرده ایستادیم، در صورتی که همه میدونن که وقتی که یک فیلم‌های درباره جنایت‌ها و قانونشکنی‌های مقامات روسیه نشر کرد، سبب اساسی همین بود. یا زید سعیدوف یا محمد روزی اسکندروف، محمد علی حیید، سید عمر حسینی و تمام این افرادی که در زندان نشستند، بزرگ مهریاروف یا ادوکات بود، اما چون موقع سیاسی گرفت و از یک حزب سیاسی دفاع کرد، او را آوردن زندانی کردن و گفتن نه او برای مشکلات مالی. یا عزت امان، مگر عزت امان اون اتهامایی که بالایش بار کردن باید زندانی شود، در صورتی که ما چند تا قانونی عفو داشتیم، در صورتی که او همه اون پرداخت‌ها را کرد، جبران کرد و هر کسی دیگر اگر غیر از عزت امان می بود، این گونه اگر حالا بالفرض جنایت کرده باشد هم که عزت امان جنایت نکرده است، اینا همش تهمت بود، ولی بالفرض اگر جنایت هم کرده باشد او را رها میکردن. خب اگر چند هزار سامانی از کسی هم داد و گریفت کرده باشد، پرداخت کرد. قانونگذاری جمهوری تاجیکستان میگوید که در صورت پرداخت کردن باید آزاد شود. قانونی عفو قبول شد. خود امام علی رحمان در یک جلسه رسمی در حضور میلیون ها شهروند تاجیکستان یک کارمند گمرک را گفت که جای 15 سال زندان است، اما من تو را رها میکنم. برای چی؟ برای که این آدم فعال سیاسی نبود، این از کمند خودش است. این همون دقیقاً مثل همون خودی امام علی رحمان میدزدد، با همون سخیمه، با همون رویش، اما چون یک جای اشتباه کرده است، جای خودش رو تعریف کرده است که من نزدیک خانواده امام علی رحمان هستم و با خانواده این گونه ارتباط ها دارم، از این ناراحت شدن و او رو از همه کار پیش کردن و در حضور مردم، اما به خاطر همون ارتباط هایش او را دیگر زندانی نکردن، در صورتی که خود امام علی رحمان در جلسه گفت که من میدونم چقدر دزدی کردگی و معلوم نیست که آیا مثل عزت امان این مبلغا رو گردان یا نگردان، اما او را رها کردن چون زندانی، چون فعال سیاسی نیست. اما عزت امان و باقی مانده تمام این برادران که فعالیت سیاسی داشتن، برای اونها پرونده جور میکنن. حتی اگر یکی از فعال سیاسی با یک نفری نزدیک خودش هم خرخشه کند، یک مسئله های خانوادگی و عائله‌ای باشد، این رو همچون جنایت بهانه میکنن و 15 20 30 سال وارد زندان میکنن. پس وقتی که ما این تعریف را، این تفسیر را از زندانی های سیاسی داشته باشیم، میبینیم که در تاجیکستان صدها و هزارها نفر در پس پنجره نشستند و اونها زندانی سیاسی هستند و با شدیدترین عذاب و مشقت و تحقیر و فشار در داخل زندان ها مواجه هستند. شما ببینید که وقتی قانون عفو قبول می شود، دزد، غارتگر، زیناکار، نرکمند، حالا پاره‌خور، زمین فروش، همه عفو می شوند در نزد قانون های عفو حکومت تاجیکستان، غیر از زندانی های سیاسی، غیر از کسانی که امام علی رحمان رو تنقید کردند یا فعالیت سیاسی کردند یا به حرف او گوش نکردند. بنابراین شما در تاجیکستان این پیام حکومت است که شما میتوانید کارمند گمرک و پلیس و امنیت و مقامات باشید، دزدی کنید، غارت کنید، حق مردم بخورید، اما کار نکنید که از شما مقامات بالاتر ناراحت شوند. ولی اگر این هم که کرده، بازم موقع سیاسی نداشته باشید، چون اگر موقع سیاسی داشته باشید تمام این جنایتاتون شما را وارد زندان میکنند. حتی خود امام علی رحمان در یک صحبت اخیرش هم که در شبکه‌ها بود، شما گو همه کار را کنید، اگر دیندارید برید نماز بخونید، روزه بگیرید، اگر
تاجر تجارت کنید، حتی میتونید دزدی کنید، کارمند پلیس هستید پاره بگیرید، اما با سیاست کاردار نشوید. اگر با سیاست کاردار شدید شما سخت‌ترین جزا رو خواهید دید. این پیام برای همه ملت تاجیک است و بعضی از شهروندان تاجیکستان که غیرت دارن، جسارت دارن، قانون را میدونن، کنستیتوسیا را احترام میکنن و باور دارن به کنستیتوسیا که کنستیتوسیا به هر شهروند حق فعالیت سیاسی داده است، عضویت در حزب‌های قانونی داده است و تنقید را اجازه داده است. اینا به این باور دارن و از حق خود استفاده برده میخوان و آنها میان اعضای حزب سیاسی میشوند، تنقید میکنن، مقاله مینویسند، گزارش میتین، به خبر از آن که این همه حقوق و این همه آزادی که در کنستیتوسیا نوشته شده است فقط برای یک عده آدمان هست، برای یک آدمانی که نزدیک به امام علی رحمان و خانواده‌اش هستند. باقی شهروندان نباید فریب این را بخورند که در کنستیتوسیا نوشته شده است، در قانون نوشته شده است. دیگران باید با احتیاط باشند که مبادا از مورد قهر و غضب اون پیشوا یا جناب عالی که نام بردن عنوان گذاشتن قرار نگیرند. پس عیب این برادرانی که در زندان نشستند در کل این است که اینها به کنستیتوسیا باور کردند، به قانون ها باور کردند و جسارت و جرأت داشتند که از حق کنستیتوسیونی خود استفاده کنند. حالا برگردیم یک کمی مشخص‌تر، چون موضوع صحبت ما بیشتر بالای اون نامه‌ای که دو تا برادر بزرگوار استاد زبیدالله رازق و استاد رحمت الله رجب با عنوان پرزیدنت همچون کفیل حقوق شهروندان، کفیل کنستیتوسیا و با تمام اون صلاحیتایی که همچون پرزیدنت دارد و همچون پیشوا و سرفرمانده کل قواها و دیگر با یک امید با اون نامه نوشتن و در همون نامه اشان همچون شهروند، البته همه شهروندا حق دارن که این نامه ها را بنویسن، زندانی ها هم حق دارن که چون این نامه ها را به مقامات دولتی بنویسن. این در قانون گفته شده است. یعنی رحمت الله رجب و زبیدالله رازق یگان گوشه از قانونگذاری جمهوری تاجیکستان را پامال نکردند و اونها از رهبری کشور، از پرزیدنت دادخواهی کردند. در اونجا نه تحقیر است نه توهین است، حتی در پریامبول یا مقدمه نامه‌شون هم تمام این عنوان‌های قانونی و غیر قانونی پرزیدنت رو نوشتن. اما در داخل خود مکتوب، من مکتوب رو خواندم، شما هم در رسانه‌ها هست، شبکه‌ها هست، بگیرید بخونید. در اونجا چی گفتن که خب محترم پرزیدنت، شما که کفیل آزادی‌ها و حقوق شهروندان هستین، از آن جمله شهروندان زندانی هم که ما هم شهروند هستیم، یعنی همون دو نفر، اگر شهروند نمی بودیم ما رو در دادگاه تاجیکستان به محکمه نمی کشیدن، حق نداشتن. مادامی که محکمه شد در دادگاه بودیم، زندانی شدیم همچون شهروند، پس ما همچون شهروند حق داریم به شما مراجعت کنیم. اینا چی خواستن؟ که این پرونده نسبت ما تهمت است و در اونجا آوردن این وجه ها را که چگونه آنها را تحقیر کردن، فشار آوردن، دلیل های آنها را به نوبت نگرفتن. از شما خواهش میکنیم که از همون وکالت و صلاحیت های خود استفاده برید و یک بار دیگر محکمه ما از نو برگزار شود. ببینید دوستان عزیز، خیلی توجه کنید. این بزرگواران از رحمانوف طلب نکردن که ما را رها کن، ما را آزاد کن، ما بیگناه هستیم، ما را خودت تهمت کردی. نه، میگه که پرونده ما غلط است، دلیل های ما را نشنیدن، از نو پرونده را باز کنید. ما آماده هستیم که در نزد دادگاه یک مراتبه دیگر، یک دادگاه با انصافانه، شفاف، یک بار دیگر گناه ما را اثبات کنید. اگر گناهمان اثبات شد ما قبول داریم، اگر نه ما را آزاد کنید. چون اینها باور دارند، مطمئنند که بیگناهند. همچنان که سازمان ملل باور دارد، همچنان که اتحاد اروپا باور دارد، همچنان که جهان باور دارد، ملت باور دارد، غیر از خود امام علی رحمان و حتی خود کارمندان مقامات باور دارند. ببینید وقتی که همین مکتوب رو هم اهمیت بدید، در ده ها مکتوب‌های دیگر، در ده ها مراجعات‌های دیگر، وقتی که روبرو میشن با یک کارمند پلیس، پروکورور، با یک امنیت، با هر کسی باشد، حتی با سودیه، در همین مکتوب هم آمده سودیه ها میگن که ما میدونیم که شما بیگناهید، حرف شما قبول، اما فرمان از بالا هست. پروکورور میگه فرمان از بالا هست،
امنیت میگه فرمان از بالا هست، سودیا میگه فرمان از بالا هست، پلیس همین خیل. هر کسی که در تاجیکستان جنایت میکنه ضد شهروند، ضد ملت، میگه فرمان از بالا است. بالای پروکورور گنرالی کی هست؟ بالاتر از پروکورور گنرالی، بالاتر از یتیموف کی است؟ بالاتر از رمضان رحیمزاده و از رئیس سود عالی کی است؟ پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. یعنی جناب امامعلی رحمان، هر کسی در تاجیکستان جنایت میکند، هر کسی حقوق انسان را پامال میکند، هر کسی نسبت ملت ظلم میکند، از روی قانون عمل نکرده ایستاده است، قانون را پامال میکند، کنستیتوسیون را پامال میکند، وجدان و انصاف و دین و آیین را پامال میکند. برایش یک چیز مهم است، اینا هیچ کدامش مهم نیست. مهم است میگه فرمان از بالا است. خب بالاتر در تاجیکستان پرزیدنت امامعلی رحمان است. اگر یگان نفر دیگر بالاتر از امامعلی رحمان باشد، بگذار امامعلی رحمان بیاد پیش ملت بگوید که محترم زندانی های سیاسی، محترم مهاجرین، محترم مردم تاجیکستان، برای من فرمان از بالا است. بالاتر کی است؟ خب بالاتر از یک انسان مؤمن اگر باور داشته باشد، بالاتر خدا هست دیگر. حالا من به دین و آیین هیچ شخصی کار ندارم، از اون جمله به امامعلی رحمانم. مگر برای این کارش امامعلی رحمان دستور از خدا گرفته است، از پیامبر گرفته است، از یگان دین دیگر گرفته است؟ ولی همچون پرزیدنت تاجیکستان که کشور دنیوی هست، از روی کنستیتوسیون عمل میکند. حتی اگر یک شخصی اعتقادمند هم باشد، مسلمان هم باشد، مسیحی هم باشد، دیندار هم باشد، بدین هم باشد، در یک کشور دنیوی که بالاترین سرچشمه حقوق و قانون کنستیتوسیون هست، حتی حق ندارد یک پرزیدنت بگوید که من برای این عملم، برای این سپارشم مثلا فرمایش دینی یا که از دین فرمایش گرفتم یا از سنت یا از قرآن یا از یک مثلا مرجع دینی، نه، در یک کشور دنیوی حق ندارد. خب اگر یک کشور دینی باشد، والا فرق ندارد چه اسلامی چه مسیحی یا یهودی، و در قانونش معین شده باشد که سرچشمه قانونگذاری یا شریعت است یا آیین بودایی هست یا مسیحی یا یهودی، اون مسئله دیگر است. اما در تاجیکستان کنستیتوسیون حاکم است. حالا هر کسی هم بیاد پرزیدنت شود، بالاتر از اون مقام اجرایی نیست، بالاتر از کنستیتوسیون مقام حقوقی نخواهد بود. پس برمیگردد همه چیز به خود امامعلی رحمان، با نظر داشت این اشاره هایی که مقامات دولتی میکنن که فرمان از بالا است. اینجا سوال با وجود میاد که آیا واقعا اون وضعیتی که زندانیان سیاسی دارند با فرمان رحمان، امامعلی رحمان می شود، یا با خودسری وزیرها می شود، یا سودیها یا مقامات زندان ها؟ این را باید خود امامعلی رحمان جواب بگیرد و اثبات کند مردم را که مردم عزیز، مخالفین، خیش و تبار زندانی های سیاسی، این جنایت هایی که در داخل زندان می شود، این جنایت هایی که نسبت مردم می شود در مسئله نلاگ و پول و راه و جای کار و این دزدی و مکتب و معارف، اینا فرمان من نیست، اینا سیاست های من نیست. اینجا پروکورور گنرالی جنایت کرده است، اینجا وزیر جنایت میکند. خب اگر وزیر این کارو نکرده است، بیاد بگید معاون وزیر کرده است. معاون وزیر نکرده است، اثبات کند، بگید که در اینجا رئیس زندان ها گناهکار است. اما ما در یک حالت گرفتار هستیم که همه میدونن که در اینجا جنایت است، همه میدونن که در اینجا قانون شکنی است، اما هیچ کس مسئولیت رو به دوش نمیگیرد. امامعلی رحمان در جلسات به دوش گپای عمومی میگه من شما رو میدونم چقدر میدزدید، من شما جنایتکار هستید، فلان هستید، اما یگان نفر را حتی از کار رها میکند، آزاد میکند، میگه من جلسه رو ترک، وزیرا رو حتی هم خیل کرد، اما یگان کس رو تا کرسی جنایتکاری نمیبرد. دیگر در این بین گم میشود که بالاخره وقتی که زبیدالله رازق و رحمت الله رجب را که مکتوب نوشتن، دادخواهی کردن از پرزیدنت، فقط طلب آن کردن که محکمه نو شود و این حقی 100% کنستیتوسیونی این دو نفر است، اینها را بردن به جریمه‌گاه که یا شیزا یا کرچر، اون جایی که بدترین حالت را دارن، با اونجا بردن برای جزا دادن. جزا برای چی؟ مگر اونا در داخل زندان آشوب کردن، یگان کس را کشتن، یگان کس را زدن، چیکار کردن؟ این پیرمرد 80 ساله زبیدالله رازق، استاد،
داملا، معلم، پداگوگ هست، سردبیر بود، ژورنالیست هست، واقعا صاحب چندین مقاله و کتابا هست، یک دانشمند است. من خودم را با فخر شاگرد داملا زبیدالله رازق میگم، چون هم در پیشش درس خوندم و هم در دشوارترین روزهایم از ایشان مشورت میپرسیدم. به من حق پدری معنوی را دارد. این چیکار کرده است؟ بغیر از اون که یک نامه نوشت به پرزیدنت و باور کرد به پرزیدنت، میبرند این پیرمرد 80 ساله را در جریمه‌گاه جا میکنند. جریمه‌گاه اون کارتری که در تاجیکستان است یا شیزا، شما از زندانی ها پرسید، کسانی که بیرون آمدن، اون چی جای هست، اون چی دهشتی است در اونجا. رحمت الله رجب هم خیال، این هم یک شخص با فرهنگ زیایی، این هم ژورنالیست، این هم اصلا یک انسانی است که از دست و زبان او هیچ کس ناراحت نمیشه. ترجمه حالش رو ببینید، فعالیتش رو ببینید، عکسایش رو ببینید. خب چی گناه کردن اینا؟ من شنیدم که پیشتر عبدالقاهر قهار دولت را بردن، باز یک ژورنالیست دیگر، باز یک سردبیر دیگر، باز یک زیایی دیگر، یک جوانی واقعا جسور و آگاه سخنرانیش رو همچون نامزد به پارلمان به قریبی دوستان موندم. من بار دیگر تماشا کردم. آدم وقتی تماشا میکند میبیند واقعا حیف این گونه زندگی و ملت دولت میگوید که دزد و غارتگرها گشتن در کوچه ها در مقام و منصب و با پگان و با گالستوک، ولی زیایان و روشنفکران و آدمان جسور رفتن در داخل زندان. یا قیامالدین عوض، یکی از برادر بسیار بزرگوار دیگر. اینجا یادم نرود که عبدالقاهر دولت رو چند وقت پیش مادر عزیزشون از دنیا گذاشتند و با استفاده از این فرصت هم به ایشان، حالا که ما را نمیبیند نمیشنود، اما دوستان و پیوندان و اهل خانواده‌شون را تسلیت بیان میکنم از نام خودم، از نام همه مهاجرین، از نام همه برادران و خواهرانی که عبدالقاهر دولت برایشون عزیز بود، عزیز هست و عزیز میموند انشاءالله. این تسلیت ما را بپذیرید و به همه پیوندان برسانید. و اگر کسی خبرگیری رفت چند ماه بعدم به زندان به نزد عبدالقاهر دولت، در عموم بگید که برادران و خواهران همه مردم تاجیک تسلیت بیان میکنند، در فکر اونا هستند و خداوند مادر را شامل رحمت کند و جنت الفردوس را برایش عطا کند و برای بازماندگان صبر جمیل را خواهانیم. اما ببینید خب مصیبت بالای مصیبت، هم خودش را بردن در این شب و روز شیزا و با این همه میخواهند شیزا کنند و هم مادر درگذشت و این دو پیرمرد را بردن در اونجا. برای چی؟ برای که آنها یک نامه نوشتن. خب بیاید در اینجا یک سوال مطرح کنیم، سوال به همه، به جامعه، به روشنفکران، به ژورنالیست‌ها، به حالا پرزیدنت، به هر کسی هست. حالا بردید این دو نفر رو زندانی کرده، در قطار اون صدها نفر دیگر از رهبریت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، زید سعیدوف، حزب‌های دیگر، اسلامی غیر اسلامی، هر کسی که با شما راضی نبود بر این دزدی و غارتگری شما مخالفت میکند، یا زندانیش میکند یا مهاجر میشود یا کشته میشود. حالا این مسئله دیگر است. بیاید یک بار دیگر این موضوع رو مطرح کنیم که یک نفر حالا زندانی شد، با چی گناه کرده باشد چی نکرده باشد، او از چی محروم می شود؟ این یک زندانی طبق قانون‌های بین المللی، قانون تاجیکستان میگن که از آزادی محروم. آزادی یعنی چی؟ او دیگر در مقایسه با دیگر شهروندها آزادیاش محدود می شود. دیگر نمیتواند پیش زن و فرزند باشد، صحبت کند، گپ زند، در یک خانه تمیز و بهتر زندگی کند. البته وقتی خانه تمیز و بهتر میگم در خانه خودش. اما دوستان عزیز، هموطنان گرامی، مقامات تاجیکستان، از آزادی محروم شدن یک آدم از انسانیت محروم شدنش نیست. این معنا را ندارد. این یک انسان وقتی که وارد زندان می شود او از انسانیت بیرون نمی شود. شما حق نداره دیگر با او همچون غیر انسان مناسبت کنید. حالا در جهان معاصر که حتی با حیوانات هم دیگر میگن که حیوانوار مناسبت کنید، نمیتونید مناسبت غیر حیوانی کنید. حالا ده ها سازمان های دفاع از حقوق حیوانات هست که اجازت نمیتید که مثلا نسبت یک حیوان دغلی کنید. البته این در جایهای دیگر است. در کشورهای مثل تاجیکستان انسان، باور کنید انسان در بعضی حالات از حیوان
شرایطش بدتر است. ممکن در زوپارک دوشنبه شرایط نگهداری حیوان ها چه گرگ باشد چه سگ و چه گربه و شتر از انسان ها در زندان های تاجیکستان بهتر باشد. تمام معیارهای بین المللی است دوستان گرامی که این برای تاجیکستان هم تطبیق می شود. برای یک زندانی چند متر مربع باید که مساحت باشد. من نمیگم تاجیکستان رو با نروژ برابر کنید، با شویتزاریا، با زندان‌های گالندیا. اتفاقا در گالندیا دیگر زندان نموند. زندان‌ها رو بستن چون زندانی نیست که در اون زندان‌ها جا کنن. تمام این کسانی که یگان کمبودی میکنن اینها رو میبرن در خانه‌های خودشون، میگن زندانی خانگی شو، در همون جا باش، در پایش از انگولا میزنن با همون چیپ و از همون تریتور بیرون نرو. بیرون که رفت پلیس بلافاصله پیداش میکند میگیرد. حکومت میگه من برای چی؟ برای این پول صرف کنم، برق صرف کنم، آب صرف کنم، با قراول مانه 10 برابر خراجاتش زیاد میشه. بهتره که در خانه خودش بشیند، در پاش یک زولونه میزنم، یک چیپ میزنم، همون تریتور میکروراین خودش گشتن بگیرد یا در خانه خودش. همون تروریست نروژی که بود، بریکوی که 57 نروژی را کشت، یک تروریست مذهبی مسیحی. میدونید شما در چه زندان زندگی میکند؟ گوگل بروید، یک گوگل کنید بینید بریویک условия в тюрьме. تمام دیگه یک خانه دو خانگی با تمام میکرووالنوفکا و تلویزیون و اینترنت. حتی شکایت بود که سرعت اینترنت هم بلند نیست و حتی شکایت بود که خوراک مرا تا میارن از اون 10 متر که کمتر سرد میشود و دادگاه او را حقوقش رو برقرار کرد. من نمیگم شما زندانیا را به این شکل کنید، اگرچه وظیفه شما است که باید بکنید. انسان در تاجیکستان هم انسان است، در نروژ هم، اما این برای شما دخل ندارد چون شما تفکرتون دیگر است. من حکومتدار تاجیکستان رو میگم، تفکر شما تفکر همون لوکاشنکو است. اون روز پرسیدن که برای چی زندانیا رو عذاب میتید، گفت که извините تورمه نی ساناتوریا. همه میدونند که تورمه ساناتوریا نیست، اما وقتی که یک انسان رو تورمه کردی، زندان بردی، معنی ندارد که او را بشکنی دیگر از انسانیت بیرون کنی. اما شما یک حدی اقل‌های رو باید رعایت کنید. حالا من درباره شرایط و درباره اون بود و باش نمیگم، این موضوع دیگر است. یک انسان وقتی زندانی شد از روی قانون حق دارد با پرزیدنت، با پروکورور، با رهبر زندان شکایت خطی نویسد. برای چی رحمت الله رجب و زبیدالله رازق را برای این حق کنستیتوسیونی که در قانونگذاری تاجیکستان است شما جزا دادن میخواهید؟ سببش یک چیز است، برای آنکه شما میخواهید اینا بترسند. نه تنها این دو نفر، اصلا تمام جامعه تاجیکستان بترسد، زندانی ها بترسند که هیچ کس حق ندارد حق کنستیتوسیونی خود را استفاده برد. نامه بنویسد، شکایت کند، مشکلات را گپ زند. اگر این کار کرد از نگاه شما جنایت است. از نگاه قانون هم جنایت نباشد، از نگاه شما جنایت است. برای چی؟ برای اینکه بر تبع شما نمیفورد. من دیروز یک صحبتی رو تماشا کردم، یک بچه از اون منطقه ختلان از دهه جاروبکل وقتی میگه که در جلسه در حضور پرزیدنت رحمانوف میگه که راه جاروبکل منفرش نیست، اسفالت نیست، 18 سال شد یا چند سال شد. امام علی رحمان در همون جلسه در حضور همین میگه که این بچه دروغ میگه، نسنجیده، ندیده. حالا یک رئیس ناحیه ولایت رو نخیزانده که بپرسد که آیا واقعیت دارد یا نه. این پیام دارد به جامعه. یعنی اگر همون جوان، همون کودک میخواست یک شعر میخوان، میگه که شما نجات دهنده سیاره و زمین و آسمان و صلح آفرین و تاجیکستان رو بهش کردید، اون نمیگفت که دروغ میگویی. اگرچه همون کودک دروغ میگفت، اون همه میدونن که نه نجات دهنده سیاره است و نه حالا اساسگذاری صلح و وحدت و حالا همه میدونن، اما کی دروغ است. اما همین دروغ اگر میگفت رحمانوف نمیگفت که تو دروغ میگی، اما چون یک حقیقت را گفت و روی راست هم گفت، کودکوار به غش، به آلایش، چون این تملق و بازی سیاسی را نمیداند. اگر حالا هم جوان 10 سال در تاجیکستان زندگی کند، یگان منصبک بیتین یا آوانگارد میشود یا یگان منصبه که دیگر در یک جماعت، در یک جامعه گیرد. حتی اگر بیارن دانشجو داخلش کنن، باز همون هم ممکن شروع کند به مدحیه سرایی و همین افسانه. اما در همینجا فقط گفت که راه ما منفرش نیست، در همونجا بلا فاصله گفت که تو دروغ میگویی. یعنی این است مناسبت به کسی که حقیقت رو میگوید.
و همون بچه جاربقول، همین رحمت رجب، همین داملا زبیدالله رازق، اینا یگان چیز نگفتن، از پیش خود نگفتن. اینا میگن محترم پرزیدنت مسئولیت خودت رو انجام ده، من شهروندم، به من رسیدگی کن، مرا تهمت کردن، دادگاه رو از نو کن. اونش میگه که راهی مرا بیار درست کن، راه نداره. کجا این دروغ است؟ چرا باید یک شهروند برای مراجعت کردن به پرزیدنتش، چه شفاهی، چه خطی، چه در جلسه، چه در زندان، باید که مورد جزا قرار بگیرد، باید که او را دروغگوی بگیم، او را تهمتگر بگیم، او را فتنه‌گر بگیم. بنابراین همین من حالا اینجا صحبت خیلی طولانی شد در موضوع زندانی های سیاسی، اگرچه میخواستم کوتاه‌تر باشد، اما اونقدر درد و غم زندانی ها زیاد است، اونقدر مشکلات آنها زیاد است، اونقدر مردم در این باره باید صحبت کنند که شاید یک روز و دو روز و یک سال هم شاید کافی نباشد. من در آخر دو تا نکته را قید خواهم کرد در این موضوع. ببینید، یکی مراجعت میکنم به پیوندان همین زندانی های سیاسی، به خویش و توارشان، به خانواده ها، به خصوص همسرها، فرزندها، دخترها، پسرها. دیگر شما چی رو از دست دادن دارید؟ در ایران، در افغانستان، در عراق، در ترکیه، در روسیه، در بلاروس، در تمام دنیا اگر یک نفر رو زندانی کردن، ظالمانه عذاب دادن، خویش و تبارشان داد میزنن، تظاهرات میکنن، مکتوب مینویسن، سازمان تشکیل میکنن و فعالیت نشان میدن که خب بالاخره این درد اینو سبک شود، مشکلاتشون سبک شود، جامعه جهان به درد اینا برسد. بعضی از زندانیای سیاسی ما، حتی من نمیگم در داخل، در خارج کشور قرار دارن، خودشون در امنیتن، خاموشن، میترسن صحبت کنن، میترسن فعالیت کنن، این مشکلات رو گپ زنن، میگه که خب اونش که زندانی شد، در عذاب است، باز این حکومت میبرد نفران دیگر رو زندانی میکند، فلانی رو از بیزنسش، فلان خشم رو محروم میکند، بالای زن و بچه ها فشار میارن، مالکیت هم رو میگیرن. خب دیگر چی از دست دادن داریم؟ نزدیکترین افراد همین برادران هستند، همین پدران هستند، مادران هستند، اینا که برای آزادی ما، برای سربلندی ما زندانی شدن، خود را قربان کردن. مگر ما آماده نیستیم این کیف و راحت و این آرامش خودمون رو قربان این بزرگواران کنیم؟ دیگه چی رو از دست بدیم؟ من خواهش میکنم، این البته پیام و خواهش من است، اما یک سبب رو میدونم. این حکومت تاجیکستان واقعا با عملش همین کار را اثبات کرد که هر کسی اگر برای نزدیک خودش هم تلاش کرد، او رو باز جزا میدهد. در تاجیکستان جزادهی مثل همون قرنها، عصرهای گذشته است، فردی نیست. یک نفر جنایت کرد خودش رو جزا بدهند، اولادی، خانوادگی، مثلا حتی ممکن ناحیه رو، یک دهه و ناحیه رو هم جزا بدهند، برای اینکه از نگاه حکومت یک نفر در اینجا باید که جزا بیند. اگر من نسبت امام علی رحمان چیزی گفته باشم و کرده باشم، تمام اولاد کبیری باید تا کودک 4 ساله تا همزه خردسال باید جزا ببینند. اگر زبیدالله رازق کرد همین، سید عمر کرد همین، رحمت الله کرد همین. خب وقتی اون نرسیده است که ما دو مسئله را از هم جدا کنیم. اگر کسی جنایت کرد، حالا جنایت کرده باشد، به من چی ربط دارد که خانه من رو میگیری؟ زید سعید رو زندانی کردند، خانه زن و فرزند و بچه‌هاش رو گرفتن، از ما که تا خاله بچه و تا عمه بچه رو هم مصادره کردن گرفتن. چی ربط دارد این؟ فقط به بهانه اون که در ساختن همین خانه یا در مثلا کارش گویا که ما در اونجا شریک بودیم. خب بعد چی؟ در اون وقت شریک بودیم که ما در زندان نبودیم، هنوز نسبت ما دادگاه حکم نکرده بود، یعنی تمام کار و فعالیت ما قانونی بود. زکان نیمیت عبرت نیسیلی، قانون بازگشت ندارد که مرا در سال 2015 مثلا بچه‌ها رو زندانی کردید، برای فعالیت‌های سال 2013 و 12 او را بیاری زندانی کنی. این برادران حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رو شما در 15 16 سپتامبر زندانی کردید، در اون وقتی که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان هنوز قانونی بود. 29 سپتامبر قرار دادگاه عالی صادر شد. یعنی تا اون وقت اونا در یک حزب رسمی قانونی اعضا بودن. با کدام دلیل شما اونها رو زندانی کردید و جزا دادید؟ اگر بعد از 29 سپتامبر اینو کار میکردن، میگفتن ما عضو حزب نهضتیم، بله شما وقت حق داشتید، اما شما 15 روز قبل از بسته شدن حزب اینها رو الکی زندانی کرده بودید
بعد میگه که برای عضویت در حزب غیر قانونی. این چی منطق است و چی فهمیش است؟ خب یعنی ببینید شما، من حالا این پیامم به نزدیکان بود که بیاید فعال باشید، ما در خدمتتون هستیم، صدا بلند کنید، هر چیزی که کنستیتوسیون اجازت میدهد نزد سازمان‌های بین‌المللی بروید، گروه تشکیل کنید. نمیدونم چرا برای دفاع از، حالا من ضد هیچ کس نیستم، این معنی ندارد، برای دفاع از مثلا اقلیت‌های جنسی یا هوموسکسوالیست یا هر چی باشد تشکیلات میشود، از اونا دفاع میکنن، نامه مینویسن، نخواد که زندانی‌ها شهروندان تاجیکستان حقوقشون برابر دیگر قشرهای جامعه نباشد، نخواد سازمان دفاع از حقوق حیوانات هست، نمیدونم پرنده ها هست. خب ما از چی میترسیم دیگر؟ بنابراین همین اینجا خواهش من از همه پدران، مادران، همسران، فرزندان این است، چی در داخل چی در خارج، ما هم جزئی از شما هستیم، ما هم برادران اونا هستیم، بیاید فعال باشیم یک جایه. این مسئولیت تنها مسئولیت سیاستمداران نیست، این تنها مسئولیت شما نیست، ما باید، این مسئولیت جامعه هست، مسئولیت ملت هست، ما همچون باید جزء ملت این کار را ادامه بدیم. اما نکته دیوم وقتی میگم که مسئولیت ملت است، خیلی دردآور است که یک قسمی از جامعه ما این گونه موقع را گرفتند که اینها زندانی های سیاسی ضد امام علی رحمان هستند. حالا یک قسمش اعضای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، یک قسم زید سعیدوف، محمد روزی، بزرگمیر، اینا مشکلات خودشان به خودشان ربط دارد، با ما ربط ندارد. حتی بعضی از بنام روشنفکران که من این گونه آدم را اصلا روشنفکر نمیدانم، حتی اگر 10 دیپلم داشته باشد، بهترین قلم داشته باشد، بهترین سخنور باشد، روشنفکری این سخندانی و این شعردانی و قلم داشتن و این گالستوک داشتن و دیپلم داشتن نیست برادران عزیز. روشنفکر این فکر روشن، ارزش‌های مستحکم و موقع مستحکم و جسارت داشتن است. حتی اگر دیپلم هم نداشته باشی، حتی اگر 2 جمله رو هم درست تلفظ کرده نتونی. بسیاری از روشنفکران و زیایان بودن که صحبت کرده نمیتونستن، گپ زده نمیتونن، شلن، گونگن، ولی اونها فکرای ناب دارن. بعضی از اینها به نام روشنفکرها گفتن که ما چرا از این زندانی های سیاسی دفاع نمیکنیم؟ برای اینا که دشمن فکری ما هستن. نهضتی ها دشمن فکری ما هستن. این بزرگوار، من در ناخنک بزرگوار میگم که خودش رو روشن فکر میگه، این اول آمد یک هموطن خودش رو که میتواند فقط رقیب فکری باشد دشمن فکری اعلام کرد. دشمن یعنی چی؟ دشمن باید نابود کرده شود. یعنی یک تاجیکستانی که دیگه خیلی فکر میکنه، برای این به نام روشن فکرانی ما دشمن فکری است. چون دشمن فکری هست، باید هر ظلم و جنایتی که نسبت او کرده میشد من باید خاموش باشم. برای چی؟ برای که امام علی رحمانوف دشمن فکری ما رو جزا داده ایستاده است. شاید این آدم خودش هم در بعضی مسائل ها مخالف امام علی رحمان باشد، اما چون میگه این دشمن فکری ما رو دارد اذیت میکنه، این قانونشکنی نسبتی او هست، پس من باید خاموش باشم، از اون دفاع نکنم و حتی شاید که از این پشتیبانی هم کنم در این گونه مسائل ها. این از فهمیش یک روشنفکری تاجیک، یک بنام زیایی تاجیک. بنابر همین است که من با کمال مسئولیت میگم که در تاجیکستان گروه قشر با نام روشنفکر و زیایی وجود ندارد. هر کسی دعوا میکنه که من روشنفکر، یا بعضا میخونم در بعضی جاها که دعوا میکنن ما روشنفکران، ما زیاییان. اولش کسی که خودش رو روشنفکر میگه خودش یا زیایی میگه یا با سواد و اینتلیجنت میگه، این اولین نشانه بیسوادی و زیایی نبودن و روشنفکر نبودن است. یک آدم روشنفکر اول که خودش رو روشنفکر نمیگه، بگذار دیگران بگن. اما بعضی ها می نویسن ما روشنفکران. ما روشنفکران باید در مقابل عقیده های خرافاتی نهضتی ها و ملاها و اینا باشیم. بسیار از ملاها، حالا نگم فقط نهضتی ها، بسیار از ملاها، علما، برادران عزیز، نه برای اون میگم که من رهبر حزب نهضت اسلامی هستم، از مشاهده های شخصی خودم میگم، به مراتب از این گالستوکدارها و از این مثل من بر این ریش تراشیده ها و گالستوک میپوشیدگی ها و دیپلمدارها، اونایی که برای نمود روشنفکری بگیرن یک سیگار در پرای دهن و 4 کلمه رو می نویسن و 4 تنقید از ملا و دین کردید، یا نشانه روشنفکری همین. باور کنید تحمل پذیری، تحمل گرایی، آداب،
و در فکر ملت و ارزش‌های تمام قشرها از آن جمله قشر غیر دینی بودن اونقدر در بین قشر از دامله‌ها و روحانیت زیاد است، قوی‌تر است که من در قشر بنام روشنفکر یا تحصیل کرده های دنیوی ندیدم. با وجود همه احترام و واقعا عذرخواهی که از بعضی بزرگواران در جامعه میکنم، بیاید از خودمون دیگر این خیال نتراشیم که والا قشر روشنفکر هست و دیگر باقی مانده. این قشر تاریک نهضتی باید در داخل زندان بپوسند. بعضیش گاه که انصاف کنن، وجدان کنن، بعد یگان چیزا می نویسن که بله ما هم خب در فکر اونا هستیم، اما دیگر نمیان درباره اونا حداقل برابر دیگرها صدا بلند کنن، در صورتی که دیروز با اینا هم نشین بودن، صحبت میکردن، با هم میرفتن، سلام علیک بودن. بنابراین وقتی من میگم که در ما قشر روشنفکر نیست، با همین دلیل میگم بله روشنفکرای علاهیده هست. افراد بعد از مومین قناعت دیگر واقعا من حالا یک چهره رمز ستون روشنفکری و زیایی در تاجیکستان رو دیگر نمیبینم. خدا رحمتش کند محمد جان شکوری، استاد مومین قناعت. من از افراد که هستن، حالا نه برای آن که باز بعضی ها با اونا هجوم کنن، عبدالملک قادر واقعا یک روشنفکر امروزه تاجیک، برزو عبدالرزاق، حالا یک دو نفر مثل همینا رو میشه نام برد که اینا واقعا زیایی و روشنفکر با تمام معنا هستند. در داخل دوشنبه نشسته است، حرفش رو میگوید. آینه حال بابا نظروا. دیگر بزرگوارانی که هستند اونا هم زیایی هستند، فکر دارند، قلم دارند، اما وقتی میاد در یک مسئله مهم ملی و انسانی میخواد نظر بدهد، فکر پسر سفیرش رو میکند. پسرش سفیر است، دامادش بیزنس دارد، خودش حالا در 4 تا نشست و معرکه و میزگیر دعوت میشود، شاید در اون بانکت پرزیدنت هم دعوت شود. برای آنکه این رو از دست ندهد، اون میآید یک موقع ها میگیرد که واقعا حیف همون دانش و علم و جایگاه علمیشون هست. ولی به هر صورت من دیگر حالا به این نتیجه رسیدم که دیگر تکیه زیاد به این قشر بلام روشنفکر ملت باید نکند، بلکه خب ملت ما همون ملت دیگر هر چی هستیم همون هستیم. مبارزه را باید مهاجر برد، مبارزه را باید همین مخالفین برن، مبارزه را باید همون روشنفکران واقعی، روزنامه‌نگاران واقعی که چه در داخل چه در خارج ایستادن در شبکه‌ها می‌بینیم چقدر فعالیت جانانه میکنن، اینها کنن. اینا هیچ وقت دعوای پیشوا و روشنفکر و زیایی بودن و مثلا صاحب رسانه و صاحب قلم بودن رو نکردن و نخواهند داشت. پس این مسئولیت گر بر دوش ما میافتد و از آن جمله مسئولیت زندانی های سیاسی هم.